به نام خدا. منظور از تکرار این بحث ها اینه که گام به گام ربط بدیم به بحث جدیدمون، رنگ های گرم و رنگ های سرد. یکی از تضاد های هفتگانه است که اگر یک تابلوی رنگ های گرم و سرد رو نداشته باشه فاقد ارزش خواهد بود. ببینید با قلمو من رنگ زرد رو اینجا میزنم، بعد مایل به سبز که سردی داره در کنارش و رنگ زردی که مایل به نارنجیه، تمایل به گرمیه، در سمت چپش. در واقع من از رنگ زرد هم سردش رو انتخاب کردم و هم گرمش رو در کنار هم گذاشتم، یعنی از همجواری رنگ ها در چرخه رنگ رو استفاده بهینه کردم. در واقع میتونیم بگیم به طور کلی اونجاهایی که آفتاب از رنگهای گرم و اونجاهایی که سایه است از رنگهای سرد استفاده میکنیم، اونجاهایی که مات از رنگهای گرم و اونجاهایی که شفاف از رنگهای سرد، اونجاهایی که متحرک از رنگهای گرم و اونجاهایی که ساکن از رنگهای سرد، اونجاهایی که فراوانی زیاد داره از رنگهای گرم و اونجاهایی که کمیاب و نادره از رنگهای سرد، اونجاهایی که زمینی از رنگهای گرم و اونجاهایی که هوایی از رنگهای سرد، اونجاهایی که نزدیک از رنگهای گرم و اونجاهایی که دور از رنگهای سرد، اونجاهایی که سنگین از رنگهای گرم و اونجاهایی که سبک از رنگهای سرد، اونجاهایی که خشک از رنگهای گرم و اونجاهایی که مرطوب از رنگهای سرد استفاده می‌کنیم.